بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على سیدنا محمد وعلى آله وصحبه اجمعین. اما بعد، قبلا موضوعات مختلفی بود، مسائل مختلفی بود که در مورد وضاحت توحید و ضد آن که شرک هست با انواع مختلفش کرده شد. درس جدید ما و عنوان جدید متعلق به تاریخ شرک هست. از چه زمان شرک، خصوصا شرک اکبر، در وسط امتها و در اولاد آدم علیه السلام پدیدار شد و به وجود آمد. امتهای مختلفی گذشتن، مردم مختلفی بودن، اقوام مختلفی بوده. در هر ملت و هر قوم علت و سبب به وجود آمدن شرک مختلف بوده. عبدالله بن عباس رضی الله عنهما می فرماید که در میان آدم علیه السلام و نوح علیه السلام 10 قرن گذشت که تمام آنها و انسان‌های یا اولاد آدم علیه السلام که در این قرن‌های مختلفه زندگی می‌کردند تمامش بر توحید بودند. در وسط این قرون 10گانه مشرک وجود نداشت. در کل اولاد آدم علیه السلام و نسل بشر مشرک وجود نداشت و شرک وجود نداشت. اما وقتی قوم نوح علیه السلام فرا رسیدن و زمان موجودیت اینها فرا رسید، اینجا بود که اینها وقت صالحین و بزرگان خود را از دست دادن، قسمی که در درس‌های گذشته متعلق به آن ما بیان کردیم. به وسیله وساوس شیطان و وسوسه های شیطانی اینها به شرک اکبر مبتلا شدند. اینها تصاویر و عکس ها و مجسمه ها آن از بزرگان قوم خود را و از صالحین خود را آماده کردند در قرنهای مختلفه و نسلهای مختلف، تا اینکه اخیراً به شرک اکبر مبتلا شدند. و نوح علیه السلام وقتی آمد اینها را به طرف توحید، به طرف دین اصلی و عقیده اصلی دعوت دادن و میخواستن چیزی که عارضی بوده و دخیل بوده و جدید پیدا شده در میان نسل بشر و اولاد آدم علیه السلام اینها را از وسط بردارد. اما این قوم کافر و مشرک و این قوم گمراه اینها سخن پیامبر خود را قبول نکردند. دعوت صدها ساله یا 950 ساله نوح علیه السلام را نادیده گرفتند. به تعداد کمی مسلمان شدن، مؤمن شدن در وسط اینها. حتی مشرک در وسط اولاد خود نوح علیه السلام هم وجود داشت. در وسط خانواده و فامیل خود نوح علیه السلام مشرکین وجود داشتند که گپ و سخن دعوت نوح علیه السلام را قبول نکرد. پس مسئله اینجاست که به بار اول شرکی که در روی زمین صورت گرفته و مشرکینی که در روی زمین و در نسل آدم علیه السلام وجود داشتن و پیدا شدن قوم نوح علیه السلام بود و سبب شرک میان ایشان همان غلو و زیاده روی در حق صالحینشان بوده، در حق نیکانشان بوده. پس یکی از اسباب شرک که انسان را مبتلا می سازد و به شرک اکبر می کشاند غلو در باره صالحین هست. صالحین و نیکانی را هر شخصی که باشد، وقتی آدم هست، وقتی بشر هست، وقتی مخلوق هست، اینها وقتی به درجه الله و معبود رسانده شود و صفات الله متعال به اینها داده شود و وظایف و کارهای الله متعال میان اینها تقسیم بگردد، چی حی باشد چی مرده باشد، انسان را به شرک اکبر مبتلا میکند که اینها همین گونه به شرک اکبر مبتلا شدند. نوح علیه السلام تا اینها را نجات بدهد، اما این مشرکین و این انسانهای بدبخت دعوت نوح علیه السلام را قبول نکرد. به خود نوح علیه السلام دشنام میدادند و خود نوح علیه السلام را گمراه حساب میکردند. همین گونه در قوم موسی علیه السلام و در بنی اسرائیل وقتی از فرعون و از لشکریان فرعون نجات پیدا کردند، اینها به عوض این که قدردانی نعمت الله متعال را بکنند که از ظالم و ستمگاران نجات پیدا کردند، از بردگی نجات پیدا کردند، از قتل عام نجات پیدا کردند، از این که همسرانشان و دخترانشان به حیا می شدند، به عفت می شدند و اولاد
مرد خود از دست میدادن و کشته میشد و هر ظلمی که در حقشان روا پنداشته میشد در حقشان انجام داده میشد. اما با وجود این نعمت های الله و احسانی که الله متعال بالا اینها کرده و نجاتی که الله متعال اینها را دادن و موسی علیه السلام برشان دعوت توحید را رسان، شریعت جدید را برشان بیان کرد، اما اینها بدبختانه بودن که به طرف شرک رفتن. لحظه ای که موسی علیه السلام ازشان جدا شد و به طرف ملاقات الله متعال رفتن، به طرف میعاد و میقات رفتن، ایشان به وسوسه سامری شرک کردن و توحید را رها کردن و گفته موسی علیه السلام پابند نماندن. و وعده هایی که الله متعال میدادن و دادن پابند نماندن. هارون علیه السلام وقتی ممانعت میکرد، گپ هارون علیه السلام پیامبر الله نادیده گرفته شد و همین بود که شرک کردن و مرتکب شرک اکبر شدن. گوساله را، یک حیوانی را که به دست خود ساختن و از غنایم ساختن که از فرعونی ها به دستشان رسیده بود، او را پرستش کردن، از او طواف میکردن، او را معبود موسی علیه السلام و خود میپنداشتن. پس در وسط اینها در قوم موسی علیه السلام همچنان شرک به این طریقه به وجود آمد. پس احیانا وسوسه هایی هست، حالات شیطانی هست و چیزهای مختلف دیگری هست که سبب شرک میگرده. وقتی یک انسان حق را به قلب خود داخل نکند و کاملا به حق تابع نگردد و تابع حقیقی پیامبران نباشد و شرایع الله متعال نباشد، ایمان لحظه‌ای و توحید لحظه‌ای و عقیده لحظه‌ای انسان را نجات نمیدهد. وقتی انسان از تمام این مشکلات اعتقادی و عملی نجات پیدا میکند، وقتی قلباً ایمان، توحید، عقیده را بپذیرد، حق را بپذیرد و از الله متعال توفیق استقامت را بطلبد. در امت عیسی علیه السلام و یا در بقایای بنی اسرائیل و قوم خود موسی علیه السلام، وقتی خود عیسی علیه السلام از وسطشون برداشته می شود، برده می شود به نزد الله متعال، اینها به شرک مبتلا می گردند و خصوصا عقیده تثلیث که عیسی علیه السلام و مادرش را به عنوان آلهه و معبودین حساب کردن و پرستش کردن، قسمی که فعلا می شود و ابن الله و صاحبت الله و غیره تعبیرات مختلفی در حق آنها دارن، با الله شریکش کردن. زمان این عقیده وسطشان پیدا شد و وقتی بادشاه رومی در قسطنطنیه استانبول امروزی اینها جلسه را از بزرگان نصارا ساختند و دعوت دادند و همین عقیده تثلیث را وسطشان به رسوخ رساند و این را تایید کرد و این عقیده را وسطشان پخش کرد. پس وقتی نصارا به شرک مبتلا شدند، اینها شرکیات اعتقادی مختلفی را در پیش گرفتند، در عقیده خود پذیرفتند و قبول کردند، در اعمال خود ظاهر و آشکار کردند. صلیب را به عبادت گرفتن. شرکیاتی که مشرکین انجام میدادن، اینها هم به آن مبتلا شدند. شرکیاتی که بت پرستا انجام میدادن، اینها به آن مبتلا شدند. شرکیاتی که در هندویزم بود، بودایزم بود، آن رو گرفتن و داخل مذهب خود کردند و عقیده به اقانیم ثلاثه یا به تثلیث در وسطشان به وجود آمد. همین گونه در قوم پیامبر علیه السلام یا در جزیره العرب به وسیله یک انسان بدبخت عمرو بن لحی خزاعی شرک پدیدار شد و به وجود آمد و پیامبر علیه السلام در حدیث متعلق به عذاب همین انسان بدبخت مشرک عمرو بن لحی بیان میکنند که فعلا اینها در آتش جهنم هستند و روده های خود را کش کرده میرن. یه عذابی هست که الله متعال به بدبخت نصیب کرده و اینها به آن مبتلا شدند. اینها بتها را آوردن به جزیره العرب داخل کردن و اینها کاهن بود، یک شخصی بود که ادعای علم غیب و علم به آن را میکردن که گویا اینها از غیب میتواند که آینده را پیش بینی بکند و رفاقت، دوستی، همراهی با جنیات داشته، با شیاطین داشته و این شرک را که به جزیره العرب وارد کردن، اینها هم به وسیله وسوسه و مشورت شیطان بوده و جنی بود که همراه اینها بوده و دوست یاورش بود. و قبل از این در جزیره العرب ملت ابراهیمی وجود داشته و همچنان اینها به دین ابراهیم علیه السلام و به ملت ابراهیم علیه السلام عقیده داشته، چی کامل و چی ناقص، اما وسطشان شرک نبود، شرکی که بعداً پیدا شد و وجود پیدا کرد.
تا اینکه در هر خانه و هر شخصی که هر شی را دوست داشته به هر شکلی معبودی به خود آماده میکرد و میساخت. حتی از مأکولات به خود معبودین ساختن که در جاهای مختلفی از آن باز شخصا استفاده میکردن. در امت فعلی و موجود حاضر حی پیامبر علیه السلام شرک وجود دارد و در نسل های بعدی که بعد صحابه کرام و سلف آمدن غیر از جزیره العرب، شرک در وسط امت پیامبر علیه السلام به وجود آمد و به شکل های مختلفی به اشکال مختلفی مخلوقات عبادت و پرستش کرده می شد و می شود. اینها هم به وسیله اشخاص بدبختی و یک حکومت ظالمی که بالای مسلمانان مسلط شده بود. در مصر حکومت فاطمیون، اینها شرکیات مختلفی و همچنان بدعات مختلفی، صدها بدعات و شرکیاتی را در وسط امت پیامبر علیه السلام پدیدار کرد، به وجود آوردن و همچنان مردم را و امت اسلام را به آن مبتلا کردند. وقتی اینها قبرستان ها را گرفتن و بالایشان گنبدهایی ساختن، خانه هایی ساختن و رنگ رونق آنها را بیشتر کردن، مردم را به طرف شرکیات دعوت دادن. وقتی میلادهای مختلفی و گوناگونی را وسط امت اسلام پخش کردن و مردم را به آن دعوت دادن، کفریات و شرکیات و خرافات را وسط امت پیامبر علیه السلام به وجود آوردن. وقتی در مورد صالحین چه اهل بیت چه غیر از آن و اشخاص مختلف دیگری اینها غلو کردن، آنها را به درجه الهیت و درجه معبود رساندن، شرک وسط امت پیامبر علیه السلام پدیدار شد. همین گونه فرقه های مختلفی که وسط امت پیامبر علیه السلام به نام های مختلفی و به شیوه های مختلفی به وجود آمدن، اینها بودن و یهودی ها بودن و دشمنان دین اسلام بود که به وجود آوردن. و در مورد مشایخ و بزرگان و در مورد آن اشخاص مختلفی اینها غلو کردن و مردم را به طرف قبر پرستی، به طرف شرکیات، شخصیت پرستی دعوت دادن.